درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این قسمت قراره با هم دیگه این نارنجک رو یا بمب یا هر چیزی که اسمشو میذارید صدا گذاری کنیم و این صدا گذاریه رو با یه سری افکت صوتی انجام میدیم دوستان عزیزم و همچنین یه دود بهش اضافه کنیم که موقعی که انفجار صورت گرفت نکنید از یه جایی به بعد این دوده وجود داشته باشه. اینجا که انفجار صورت میگیره من ترجیحم اینه از اینجا به بعد دیگه دودو داشته باشیم. بریم که دودو اضافه کنیم. برای دود میتونید افکت خودتون بسازید یا اینی که از افکت های آماده استفاده کنید. مثلا من میگم اسموک رو سرچ کن، ببینید افکت های مختلفی وجود داره که شما میتونید ازش استفاده کنید. مثلا من ببینم این آتیشه چطوریه، من دبل کلیک کنم روش، اوکی که بزنم، توی همون جایی که تایملاینمو نگه داشتم میتونم ببینمش. نگاه کنید قبل از این وجود نداره، از این به بعد دیگه نگاه کنید این دیگه وجود داره. خب حالا چیکار کنیم؟ ببینید این که وجود داره یک اشتباهی هم هست که همزمان یه دفعه دود اوج میگیره. نمیخوام دود اوج بگیره یهو، میخوام از یه جایی به بعد مثلا انیمیتد افکتش روشن بشه، اپاسیتیش اینجا 99 آقا. خب یهو من نرم افزار اصلا کلا کرش کرد پرید بیرون. مثلا دوباره بازش کنم دلیلش هم نمیدونم. گفتم موهای 14 و 3 بچه‌ها نصب نکنید به هیچ عنوان. خب یعنی اصلا من افتضاح تر از موهای 14 و 3 هنوز ندیدم. خب بذارید اینو بیارم جلو، مجددا اینو اضافه کنم، اسموک، این رو میارم افکتش رو و این رو دبل کلیک میکنم، باز اضافهش میکنم. مسئله ای که هست بعد از اینی که اضافه میشه من دبل کلیک میکنم، انیمیتد افکت رو روشن میکنم، میگم آقا تا اینجا شما 99 باشه، هر چیزی که هستی قبوله. به هر دلیلی با این افکت مثل که مشکل داره. حالا از یه افکت دیگه استفاده میکنم، نمیخوام آقا ریکاوری کنی، از یه افکت دیگه استفاده میکنم ببینم شاید با این افکت مشکلش برطرف شد. احتمالا هر دلیلی که داره با اون کرش میکنه. آقا بیا از این استفاده کن ببینم مشکل برطرف میشه. اوکی. خب این رو من الان میذارم کنار. ببینید سایزش هم که ترجیح میدم که بزرگتر از اینا باشه و بذارید من بیارم اینا رو همه رو این محدوده بزرگتری رو پوشش بده. خب الان این که منفجر بشه، خب این دود داره عمل میکنه. حالا امیدوارم که با این کار مشکلی براش پیش نیاد. اینم انیمیتد افکت رو روشن میکنم، اینو میذارم روی 99، اپلای میزنم، اوکی. و خب ظاهرا همون یه دونه مشکل داشت. خب و این رو که گذاشتم روی 99، ببینید ببخشید نمیذاشتم 99، باید همون 0 میذاشتم. خب 0 که گذاشتم از اینجا تا اینجا یهو این پدیدار میشه مثلا 100. خب یعنی این تا اینجاها کمرنگ یهو پررنگ میشه. اوکی این یه دفعه این دوده برای ما ظاهر میشه. این در مورد این دود و این چیزاش که در مورد اثرشه که باقی میمونه. بریم سراغ خود بمب. میخوایم صدا گذاری رو انجام بدیم. کاری که بعد انجام بدیم اینه که فایلای صدامون، بذارید من یکیشو پلی کنم. این صدای ترکیدنشه، این صدای فتیله است. من الان صدای فتیله رو میخوام میگیرم، این کشم داخل این نرم افزار میندازم اینجا. خب بچه ببینید خب اینجا تمام میشه، درسته؟ من که فشفشم اینجا تمام نشده کاری نداره، میای توی این بخش. خب بچه‌ها توی سکونسر، بعد توی همین سکونسر یه دوپلیکیت اینجا از همین میسازین. من این دوپلیکیت رو زدم، میام جلوتر، میگه نکن صدا قشنگ ادامه هم دیگه شد. نکنید اینجا دیگه صدا نمیخوام باشه. این یه ذره صدا اضافیه. از اینجا دیگه نمیخوام صدا باشه، پس من یه دونه میرم عقب، دبل کلیک میکنم روی این صدا، آدیو رو میارم و اینجا میگم آقا 99 باشه آقا تا اینجا. خب نکنید اینجا دیگه میتونید ببینید کی فریم خورده. ببین اینجا دیگه صدا قطع بشه کامل، من نمیخوام صدا رو کلا 0
و اینجا باید درست شه. اینجا صدا درست شد. خب حالا از اینجا ببینید، از اینجا من میخوام فایل صدایی که مربوط به انفجار یا اکسپلوژن هستش رو اضافه کنم. میارم اینجا و اضافهش میکنم. میگم آقا اینجوری میشه، نگاه کنید الان نارنجک من بمب من ترکید. پس چی شد؟ من میام از اول دوباره براتون تست میکنم. و دود هم اتفاق افتاد. به همین سادگی شما میتونید یک انیمیشن انفجار رو بسازید. خب کارهای دیگه هم میشه اضافه کرد باش. من دیگه نمیخوام وقت ویدیو رو الکی بگیرم. خب همزمان که این انفجار داره اتفاق میفته، ببینید اینا اتفاق افتاد. با همون سویچ کردن خب یک سری ذره های اینجا اضافه کنید، خب که داره پرتاب میشه و دقیقاً این انفجار سویچ کنید، پرت میشه. با پارتیکل ها هم میشه چیزای باحالی ساخت خب، ولی با سویچ خیلی راحت تر میتونید بسازید، خیلی سبکتره بچه ها. پارتیکل خیلی کم استفاده کنید. افکت های اسکریپت های اینجا وجود داره برای پارتیکل ها. خب پارتیکل افکت مثلا شما الان اکسپلوژن و این چیزها رو همه رو مثلا خودش داره. خب برای مثال من اسکریپت رو بیارم که پارتیکل ها مثلا اکسپلوژن میذاریم اینجا. خب مثلا یه اکسپلوژن اضافه کردیم. خب ببینید این انفجاری بود که خودش داشت. خب و اینا رو شما دستی هم میتونید بسازید. ولی مشکلی که وجود داره داخل پارتیکل ها، موقعی که دارین رندر میگیرین به شدت فشار میاره. یعنی رندری که شما میتونید داخل 1 ساعت انجام بدید، نیم ساعت یا حتی 10 دقیقه 10 برابر میکنه تایمشو. واقعا وحشتناک میشه موقع رندر گرفتن و فشار میاره به سیستم. اگر سیستم قدرتمندی دارید هیچ مشکلی نداره شما از پارتیکل ها استفاده کنید. ولی اگر سیستمتون به خصوص سی پی یو، چون نرم افزار ما بیشتر رو سی پی یو داره رندر میگیره، سی پی یو قدرتمندی دارید هیچ مشکلی وجود نداره، بذارید انجام بده. ولی خب در کل سی پی یو اون قدرت لازم معمولا نداره. نرم افزارهای گرافیکی میتونید رندرهای خفن ازشون بگیرید. خب چون قدرت گرافیک خیلی بالاتر و خیلی بهتر از سی پی یو. خب چیز دیگه من نمیمونه بهتون توضیح بدم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. توی جلسه بعد چیزای باحال‌تری با هم میسازیم.